ईरानी फौज ने इसराइलियों को पूरा मुल्क खाली करने की वार्निंग दे दी। ईरानी फौज के तर्जुमान कर्नल ईमान ताजिक ने लाइव खिताब में कहा है कि इसराइलियों के सामने सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या तो वो ज़ेरे ज़मीन पनागाहों में सिसक कर मर जाएं या फिर अपनी जान बचाने के लिए इसराइल खाली कर दें जहां उनके आबा अजदाद ने कब्जा किया। उन्होंने कहा कि इसराइलियों ने पसपाई इख्तियार ना की तो उनके लिए जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। موج 12 عملیات وعده صادق 3 با شلیک موشک‌های فوق سنگین، دوربرد و 2 مرحله‌ای سجیر آغاز شد. ساکنین سرزمین‌های اشغالی قدس، نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران به پشتوانه ملت قهرمان ایران سامانه پدافندی ارتش صهیونی را در طول چندین عملیات پیشین در هم شکستند و اکنون آسمان اراضی اشغالی آغوش خود را برای موشک‌ها و پهپادهای ایران باز کرده است. حملات موشکی تأثیر محور و ممتد خواهد بود، چنان که روز گذشته مقرهای موساد و آمان در سرزمین‌های اشغالی هدف قرار گرفت. فرمانده سپاه پاسداران انقلاب اسلامی هشدار داده بود که درب‌های جهنم به روی شما باز خواهد شد. موشک‌های رعدآسای هوافضای سپاه نخواهد گذاشت لحظه ای را بیرون از پناهگاه‌های زیرزمینی سر کنید. چند روزی است که رنگ آفتاب را به خود ندیده اید. اطمینان داشته باشید لحظه ای صدای آژیرهای قرمز قطع نخواهد.